حتما این جمله رو شنیدید که میگن go hard or go home، یا اینو شنیدید که میگن اگه از در باشگاه اومدی بیرون لبخند رو لبات بود احتمالا خوب تمرین نکردی. به نظرتون این نوع ادبیات و این نوع صحبت‌ها از کجا میاد؟ آیا واقعا باید همیشه با وزنه سنگین تمرین کرد تا به رشد عضلانی رسید؟ با من همراه باشید. بیاید به این قضیه از دو جنبه نگاه کنیم. مورد اول این که برای رشد عضله به وزنه سنگین نیاز داریم. مورد دوم این که همه ستا رو باید تا ناتوانی بزنیم، که حتما در مورد این قضیه تو ویدیوهای بعدی صحبت میکنم. بریم ببینیم علم در مورد این قضیه چی میگه. آیا باید برای اینکه رشد عضلانی حد اکثری داشته باشیم باید با وزنه سنگین تمرین کنیم یا نه؟ یکی از اتفاقات مهمی که باید بیفته تا عضله رشد کنه ایجاد تنش رو عضله است. به این اتفاق میگن تنش مکانیکی. سال 2010 براد شونفلد توی بررسی مختصر اومد بررسی کرد که چه اتفاقاتی منجر به رشد عضلانی میشه، که در مورد یکی از مهمتریناش که تنش مکانیکی بود صحبت کرد. توی کتاب براد شونفلد فصل 2 هم از تنش مکانیکی به عنوان یکی از مهمترین مکانیزم‌های رشد نام برده میشه. یعنی واقعا باید تنش اتفاق بیفته که رشد عضلانی صورت بگیره. اما چرا اینا رو گفتم؟ و سوال اصلی این که تنش کی اتفاق میفته؟ به زبان ساده تنش مکانیکی زمان اتفاق میفته که جلوی عمل عضله یه مقاومت مثل وزنه، هالتر، دمبل یا حتی وزن بدن قرار بدیم. در واقع همون تمرین مقاومتی که اسمشو بارها میشنوید به همین معنیه. یعنی من یه مقاومت جلوی عمل عضله قرار بدم که هم عضله تحت تنش قرار بگیره، عضله قوی تر بشه و عضله در نهایت رشد کنه. اما اگه این تنش رو از دیدگاه وزنه بخوایم در نظر بگیریم، به نظرتون هر وزنه‌ای میتونه رشد رو ما بده؟ ادبیات علمی و مطالعات علمی حداقل وزنه‌ای رو که میتونه منجر به رشد بشه رو تقریبا 30% وانارم در نظر میگیرن. یه مطالعه توی سال 2019 میومد در مورد این که حداقل وزنه‌ای که میتونیم انتخاب کنیم که تنش عضلانی ایجاد کنه و رشد عضلانی رو در نهایت ایجاد کنه 30% وانارمه. پس اگه یکی اومد گفت با آب معدنی و چوب تی و چیزای دیگه میتونم براتون عضله بسازم، مثل من اینجوری نگاش کنید. خب یعنی با تمام این صحبت‌ها وزن سبک و سنگین میتونه رشد یکسان عضلانی به ما بده؟ بریم ببینیم مطالعات چی میگن. اما نه، اول یه چیزی بگم چون نیاز داریم در موردش بدونیم و اونم چیزی نیست جز حجم تمرین. حجم تمرین به زبون ساده تعداد تکرارها در ستیه که توی یه جلسه تمرینی میزنیم. در واقع همون کاریه که توی جلسه تمرینی انجام میدیم. اما برای راحتی کار کلاً از ست استفاده میکنن. مثلا اگر روز سینه 12 ست بزنیم حجم تمرین من میشه 12 ست. خب چرا اینو گفتم؟ چون تو مطالعات که جلوتر در موردش صحبت میکنیم مهمه بدونید حجم تمرین چیه. خب بریم ببینیم چرا میگن وزنه سبک و سنگین رشد یکسان عضلانی به ما میده. اول مطالعه‌ای که در موردش صحبت میکنیم مربوط هست به براد شونفلد تو سال 2015. میاد وزنه‌های سبک و سنگین رو روی مردان تمرین کرده بررسی میکنه. 18 تا مرد با سابقه تمرین رو به دو گروه 9 نفره تقسیم میکنه. گروه اول میاد با وزنه‌های سبک توی رنج تکراری 25 تا 35 تکرار تو هر سه تمرین میکنه. گروه دومم میاد با وزنه‌های سنگین‌تر توی رنج تکراری 8 تا 12 تا توی هر سه تمرین میکنه. هر گروه 3 بار تو هفته برای 8 هفته میان تمرین میکنن و از همه مهمتر هم یادتون باشه که حجم تمرین توی هر دو گروه یکسان در نظر گرفته میشه. نتایج نشون میده که هر دو تا گروه به صورت قابل توجه رشد و ضخامت عضلانی توی عضلات 3 سر بازویی، 2 سر بازویی و 4 سر ران رو تجربه میکنن. بازم براد شونفلد تو سال 2020 میاد یه مطالعه کار میکنه که میاد 21 مقاله رو بررسی میکنه و یه متا آنالیز رو ارائه میده. شونفلد و همکارانش میان 21 مقاله رو بررسی میکنن و آنالیز میکنن و میبینن وزنه سبک و سنگین میتونه رشد عضلانی یکسان رو به ما بده. اما این مطالعه چند تا نکته مهم داشت که لازمه بهش توجه بکنید. تمرین تا ناتوانی یکی از نکات مهمیه که باید توی تمرین توش لحاظ بشه. یادتون باشه مطالعات نشون میده که تمرین تا ناتوانی تو وزنهای سبکتر خیلی مهمه. پس اگر با وزن سبک و سنگین داریم میزنیم، این که توی تمرینات با وزنهای سبک به ناتوانی برسیم خیلی مهمتره. مورد بعدی که باید در نظر بگیریم، درسته که وزنهای سبک و سنگین رشد یکسان عضلانی میدن، اما باید قبول بکنیم که تمرین با وزنهای سبک زمان بیشتری میطلبه. یعنی قبول کنید که وقتی من تعداد بالاتری میزنم زمان بیشتری تو باشگاهم.
پس به نظر میاد تمرین با وزنهای سنگین‌تر یه مقدار کارآمدتره. و اما در آخر توی سال 2022 یه متاآنالیز نشون داد که تفاوتی بین بارهای سبک و سنگین توی رشد عضله وجود نداره. دیدید که مطالعات نشون میداد که وزنهای سبک و سنگین رشد یکسان عضلانی به ما میده، اما مهم اینه که کی باید ازش استفاده کنیم و اصلا هدفمون چیه. همونطور که شاید شنیده باشین، یکی از اصول مهم و 10 گانه تمرین اصل اختصاصی بودن تمرینه. یعنی برای اینکه به یه هدفی برسی ما باید اختصاصاً برای همون هدف تمرین بکنیم. اگه قدرت میخوایم باید یه جور تمرین کنیم، اگه هایپرتروفی میخوایم باید یه جور تمرین کنیم، اگر استقامت عضلانی میخوایم باید یه جور تمرین کنیم. توی همه اون مطالعاتی که بررسی کردیم، گروهی که با وزنهای سنگین‌تر تمرین میکردن قدرت بیشتری رو کسب کردن. اما آیا همیشه میشه سنگین تمرین کرد؟ تمرین با وزنهای سنگین که بیشتر از 5-6 تکرار نمیتونید از اونها بزنید، احتمالاً میتونه خطر ریسک آسیب دیدگی رو توی مفاصل، توی عضلات بالا ببره. و احتمالاً تمرین با وزن سبک و تعداد بالا هم احتمالاً باعث خستگی اعصاب مرکزی میشه. تو بلند مدت احتمال داره دچار بیش تمرینی بشیم. پس اینکه کی از کدوم استفاده کنید بستگی به هدفتون داره و بهتر ازش دوره‌ای استفاده کنید. همونطور که دیدید استفاده از وزنهای سبک و سنگین تو هر مقطعی میتونه اتفاق بیفته، اما بهتره به صورت دوره‌بندی ازشون استفاده کنیم. و اگر میخوایم بدونیم که رشد حداکثری کی اتفاق میفته، میتونیم اشاره کنیم که مطالعات میگن رنج هایپرتروفی بین 8 تا 12 الی 15 تکراره. امیدوارم که از این مطالب استفاده کرده باشید. یادتون باشه که استفاده از وزنهای سبک و سنگین رشد یکسان عضلانی به ما میده. بعدها در ویدیوهای بعدی احتمالاً در مورد اینکه وزنهای سبک و سنگین رو تا ناتوانی بزنیم یا نه هم صحبت میکنیم. خیلی ممنون که همراه بودید. حتما کانال ما رو به دوستانتون معرفی کنید. سابسکرایب یادتون نره و روی زنگوله بزنید که ویدیوهای جدید رو از دست ندید. مرسی که همراه بودید. خدا نگهدار.